سلام، به اولین قسمت از ویستا ایران خوش اومدید. جایی که قرار نیست فقط یک تصویر ببینید. اینجا میخوایم حس زنده تاریخ ایران رو لمس کنیم. امروز با هم میریم به قلب اصفهان، به جایی که اگر لحظه ای ساکت باشی صدای قدم های شاه عباس هنوز بین درخت ها میپیچه. به باغی که روزگاری بخشی از باغ بزرگ هزارجوی بود و قصری که بهش میگفتن 8 بهشت، قصری برای 8 بهشت روی زمین. حدود 350 سال پیش ساخته شده، اما وقتی جلوی عمارتش می ایستی انگار زمان می ایسته. همه چیز از ستونهای چوبی گرفته تا نقش‌های ظریف دیوارها طوری طراحی شده که حتی بعد از قرنها هنوز نگاه تو نگه داره. اگه دارید این ویدیو رو میبینید بدونید که اینجا فقط یک بنا نیست، یک روایتی از شکوهی که یک روز در شهر نصف جهان جریان داشته. وقتی وارد عمارت میشی سکوت عجیبی تو رو میگیره. اینجا کاخیه که شاه‌ها قدم گذاشتن، سربازها ازش محافظت کردن و هنرمندا با هنرشون بهش روح دادن. نور لابلای درخت ها از پنجره ها میاد داخل و یک لحظه حس میکنی که شاید هنوز هم اون روزها کاملا تموم نشده باشه. هشت بهشت این روزها یک گوشه ای از شلوغ ترین بخش اصفهانه، اما همین که چند قدم واردش بشی یک مسیر آروم جلو پات باز میشه. جایی برای فکر کردن، قدم زدن و دوباره عاشق ایران شدن.
اینجا اولین مقصد ماست و تازه شروع راهه. در ویدیو بعد شما رو داخل کاخ میبرم و برای دیدن بخشای دیگه باغ هزار جریب ویدیوهای بعدی رو حتما ببینید. اگه با هم همراهی کنید کاخها، بادگیرها، کاروانسراها، باغها، مساجد و تمام چیزهایی که ایران رو ایران کردن تک تکشون رو با هم میبینید. پس به ویستا ایران خوش اومدید. این فقط یک ویدیو نیست، این یک سفره و این اولین قدم برای این سفر طولانی و درازه.